سلام، وقتتون بخیر. از کانال سالید وردز در خدمتتون هستم. یکی از بچه‌های این ترم آقای معین سوالی پرسیده بودن واسه پروژه پایان ترمشون که سوال بامزه‌ای بود، باحالی بود. یک چالش خوبی داره که اگر موافقین که جوابو با شما هم شیر بکنم. فایلشون رو برای من ارسال کرده بودن که بررسیش بکنیم. موضوع یک جاروبرقی کانسپتی بود که حالا خودشون مدل سازی بکنن و طراحی بکنن. درسته که چندین ارور من میبینم توی کارشون، ولی کار نهاییشون نیست. موقتی فرستاده بودن که ما روش کار بکنیم، ما حرف بزنیم. خب سوال اینجا بود که این حالت لوله خرطومی که توی جاروبرقی وجود داره چطوری میتونن اون حرکت شیاری که اگه خاطرتون باشه در جلسه ششم یک چراغ مطالعه ما طراحی کردیم که اون قسمت گردن در واقع اون چراغ مطالعه یه حالت شیاری روش داشت که نشون بده این گردن یا اون لوله قابل انعطاف هستش و میشه به راحتی آزادانه اونو تا حدی خم کرد، ولی با اون دستور نتونستن کارو در بیارن. خب بریم ما این حرکت رو روی این لوله‌ای که اینجا کشیدن ایجاد بکنیم. خب من روی لوله یک کلیک میکنم، ببینید سویپ انتخاب میشه و حالا من میتونم که اینجا بیام رول بک بکنم. در واقع اون خط زمانیمونو تا اینجا میکشم عقب. همچنان اینجا ارورا وجود داره، میگم ایرادی فعلا نداره، ولی حتما باید بعدا رفعش بکنم. خب کاری که اینجا میشه انجام داد اینه که من بیام این مسیری که ایشون باهاش در واقع این سویپ رو ایجاد کرده رو شو بکنم. مسیر رو الان دارم میبینم. میام رو این صفحه بگم که به عنوان مثال یک حالت حلقه درست بکنم. حالا این حلقه رو من نمیخوام خیلی بهش اندازه بدم که وقت شما گرفته بشه، ولی مثلا در همین حد بیام بهش یک اکسترودی بدم رو به این سمت. عدد 1 میلیمتر فکر میکنم براش مناسب باشه. الان من متوجه شدم که اندازه هایی که ایشون برای این جاروبرقی استفاده کرده اصلا استاندارد نیست. خب 1 میلیمتر که خیلی خیلی ریزه، بعیدم میدونم که با سانتیمتر اینو کشیده باشه. توصیه میکنم به همگی که حتی اگر برای تمرین هم شده دارین یه چیزی رو مدل بکنید، سعی کنید با اندازه های واقعی اون رو مدل بکنید. من تیک مرجش هم بر میدارم، اوکی رو میزنم. خب این حلقه ساخته شد. طبق روال عادیمون باید میرفتیم توی کرو پترن، مسیر که همون دایرکشن یک ماوس رو انتخاب بکنم. انتخاب شد. اینجا میگه چه فیچری رو میخوای تکرار بکنی. من میگم فیچر دیگه نیست. چرا؟ به خاطر اینکه این حلقه که من درست کردم تیک مرجش رو برداشتم و برای خودش یک بادی مستقله، پس به عنوان بادی انتخابش میکنم. خب همونطور که میبینید الان هیچ پریویوی به من نداده، ولی اگه من اینو از حالت موماس بیارم رو حالت الاین، فقط من دایرکشنش رو به این سمت بکنم، ببینید اومده این حلقه رو برای من تکرار کرده. حتی فکر میکنم که مثلا اینجا هم تا حدی درست در اومده، ولی اون خیلی فاصله داره با اونی که ما میخوایم و اصلا نتونسته موماس یا یه جوری بگیم عمود بر مسیرمون بیاد و این حلقه ها رو دقیقاً بچرخونه و دقیقاً سر جای خودشون قرار بگیره. پس این اتفاق نیفتاده. اما یه گزینه ما اینجا داریم به نام فیس نورمال که میتونه به ما کمک بکنه. من بهتون میگم که چی کار بکنید. حرکت جالب و باحالیه. کاری که من میکنم اینه که من میام همین صفحه رو انتخاب میکنم، میگم میخوام اسکچ بکشم، یک خط صاف دقیقاً از وسط اون دایره میکشم. منظورم از صاف خط هوریزونتال یا همون افقی خودمونه. به این صورت میکشمش. حالا میام سراغ سرفیس ها.
دلیل سرفیسش رو به شما خواهم گفت. اینه که شما بیاین سویپ رو انتخاب بکنید، مقطعمون این خط هوریزونتالی که کشیدیم، مسیرمون هم این مسیر همون 3D اسکچ سویپ اصلی مونه. ببینید به چه صورت شد، عین یک باله اژدها. شوخی میکنم، فرم جالبی شد. اوکی میزنم. خب این سرفیس ما ساخته شده، هیچ گزینه مرج و اینایی هم نیست که بخواد منو الان یه جورایی نگران بکنه که این دوتا قطعه با هم بچسبن. این در واقع بچه‌ها به عنوان یک صفحه کمکی الان من فقط کشیدمش. حالا برمیگردیم سر کار خودمون، به این صورت که بله میایم توی فیچرها، کرو پترن رو دوباره پیدا میکنیم، انتخابش میکنیم، میگه مسیر چیه، میگم مسیرم همین اسکچمونه. یادم مونده که حتما باید به اون سمت در واقع ریورسش بکنم که بره. قرار شد که این فیچر هم نیست و بادیه. تا اینجا همون کاره دفعه قبل رو انجام دادم. ببینید به این صورت. الان میارم رو حالت موماس، اجازه دارم که این فیس نورمال رو انتخاب کنه و فیس نورمال من چیه؟ همین رو یا زیر این پوسته‌ای که اینجا من ایجاد کردم. وقتی انتخابش میکنم میبینید که در واقع یک روشیه که این در واقع نرم افزار متوجه میشه که من اینو میخوام از توی چه مسیری ادامهش بدم و تمدیدش بکنم و به این صورت حلقه‌مو در واقع پترن بکنم. فقط تعدادش الان اینجا درست نیست که شما میتونید مقدارش رو زیاد بکنید دیگه. مثلا بیاریم روی 32، احتمالاً کم باشه. بله بیاریم روی مثلا 74. به نظرم خیلی جالب شد. فقط این یه دونه رفته داخل این. حالا میتونیم اسکیپش بکنیم، ولی کار دیگه که میشه کرد، شما میتونید ایکوال اسپیسینگ رو بچه‌ها بردارین. اینجا بگه هر 4 میلیمتر یا من میگم مثلا هر 5 میلیمتر یک دونه به هم اضافه کن. اوکی تا کجا رفته؟ من فکر کنم تعدادش رو بکنم 50 تا شما ببینید. 50 هم واسه زیاده. 42 چی؟ بله بنابراین با فاصله 5 میلیمتر تعداد 42 تا اینجا میاد. حالا هر چقدر من اینو عدد رو بیشتر بکنم میبینید که تعداد هم بیشتر میشه و میره جلو. فقط یه مقدار کنده، بالاخره داریم تعداد ایجای زیادی به شکلمون ایجاد میکنیم، مخصوصا که این شکلمون در حالت عادی خودش هم چندین ایج هم داره. مثلا از اینجا شروع بشه بیشتر دیگه، تا یک دونه دیگه هم فکر کنم عدد 50 جا داشته باشه. آره از اینجا در واقع به این صورت شروعش بکنیم. البته فاصله ها کمتر می بود واسه من جذابتر بود، ولی حالا یه اوکی بزنیم ببینیم نتیجه کار چی شده. به این صورت باحال شده. من فکر میکنم اینا باید به هم دیگه نزدیکتر باشن تا کار جذابتر بشه. بنابراین میام از همون گزینه ایکوال اسپیسینگ استفاده میکنم و همون عدد 74 به نظرم بامزه بود بهش میدم. بله اوکی رو میزنم. این سرفیسی که اضافه کردم و الان میتونم هاید کنم، یا حتی تو پوشه بالای بالا قسمت سرفیس بادیز حتی میتونم اینجا بیام دیلیتش هم بکنم، ولی بذار باشه فعلا که اذیتمون نمیکنه. این خط رو هم توصیه میکنم هاید بکنید که حالا شکلمون رو خیلی اذیت نکنه، روش تاثیر بصری نذاره. الان شد این کار از دور که خیلی دیگه کار الان جذاب شد. اجازه بدین که رول فوروارد هم بکنیم که دسته‌ای که ساختن هم بهش اضافه بشه، همچنان با ارورهایی که وجود داره. و الان که کارو میبینیم چقدر فرق کرد و فکر میکنم خیلی جذاب شد. به وسیله اون فیس نورماله و این سرفیس کمکی که کشیدیم میبینید که چقدر راحت تونستیم کار رو انجام بدیم. اگرچه که بچه ها من اعتراف میکنم اینو ما فقط برای حالت بصری، یعنی
ظاهری اومدیم کار رو درست کردیم که الان یه رندر باحال ازش بگیریم. ولی توی قسمت‌های تولید شاید این روشی که من ایجاد کردم، چون اومدم یه حلقه فقط کشیدم، میدونین خیلی حرکت استانداردی نباشه، ولی فعلا ما داریم قدرت نرم افزارمون رو میبریم بالا. برای قسمت‌های تولید حالا انشالله تجربه‌های لازم رو کسب میکنید که مناسب بر اون دیگه مدل سازی انجام بدین. دمت گرم آقا معین، طرح خیلی خوبی شده، ازت خیلی راضیم، باریکلا. بذار ببریمش تو پرسپکتیو که کم واقعی تر بشه. این ریل ویو گرافیکش هم اگر برداریم به این صورت خواهد بود، بهش متریال و در واقع نور و رنگ و اینا بدیم، فکر میکنم طرح جذابی بشه. مرسی، امیدوارم که این ویدیو به کارتون اومده باشه. در خدمتون هستم، اگر سوالی دارین بفرمایید و سعی میکنم که برنامه کاریمو جوری پیش ببرم که بتونم بیشتر از این ویدیوها واسهتون آماده بکنم. ممنونم، فعلا خداحافظتون.